آقای بوعلی سینا با اون مغز متفکر، با اون مغز شکافنده مشکلات علمی، حذف کننده معضلات، با اون فکر، با اون هوش، با اون استعداد. جوان محصل با شما، بوعلی سینا میگه هر وقت در هر مشکلی از مشکلات علمی گیر میکردم مغزم تیغش کن میشد، نمیتونست ببره، توش میموندم، معمایی میشد برام، حل نمیتونستم بکنم، به هدف و جان حرف نمیتونستم برسم، پا میشدم. چکار کردم؟ میآمدم وضو میگرفتم، یه مقداری تربت امام حسین میداشتم جلوم، مقابل قبله میستادم، 2 رکعت نماز میخوندم، پناه به خدای عقل، به خدای فهم میبردم، استمداد میکردم از دهنده عقل و مغز و فهم. حل این مشکل علمی رو ازش میخواستم. میگفت بعد از نماز با یه توجه و یه توسل و یه خدا، با اون همه علم و دانش غرور علمی نگرفتدش، بازم یه حالت توسل و توجه به خدا درش هست. میگفت وقتی دعا و سلام تموم میشد یه سری دیگه این صفحه رو مطالعه میکردم، آننا الهامات مغزی و فکری بهم میشد، مشکلات علمیم حل میشد. بوعلی میگه هر وقت تو مشکلات علمی گیر میکردم پناه به عبادت و بندگی و نماز و توسل به حق میبردم. تو بچه هنو نمیدونی الف گرد یا درات، میگی نماز چیه؟ میگی مسجد چیه؟ نمیفهمی. بیا تو میدون ببین بوعلی و بوعلی ها رو خاک افتیدن در خانه ای خدا، تو چی میگی؟ بیا تو میدون ببین استاد بوعلی و بوعلی ها، امام صادق خودش رو خاک انداخته، میگه خدا. بیا تو میدون ببین استاد امام صادق علی بن ابی طالب و استاد علی خاتم انبیا خودشو انداخته رو خاک، میگه خدا. تو میگی نماز چیه؟ مسجد چیه؟ دین چیه؟ خدا کیه؟ جوانهای عزیز، اگر رشد علمی میخواهید، اگر ترقی و تعالی مادی و معنوی میخواهید، قطع رابطه با اینی که همه کار ازش میاد نکن. خلاصه ها، تو وادی ثروت افتادی، غرور ثروت دیوونت نکنه. تو وادی تحصیل افتادی، غرور 4 تا اصطلاح بلد شدن دیوونت نکنه. تو وادی مقام افتادی، غرور ریاست دیوونت نکنه. در هر حال یا کار دست خداست و بگو خدا.